شاید متفاوت‌ترین صحنه‌ها برای نسل ما دیدن آیین و مراسم نیاکانمونه. من این بار تصمیم گرفتم به مراسم تشییع یکی از موبدان زرتشتی در آرامستان قصر فیروزه تهران برم. مراسمی که کسی در اون گریه نمی‌کرد و سخنرانش میگفت شادی درگذشتگان به شادی بازماندگان در دنیای گیتی است. مراسم به صورت رسمی وقتی شروع میشه که سنگ وسط نمازگاه میزبان پیکر درگذشته باشه. حاضرین دور موبد میایستن و موبد با صدای بلند از اهورامزدا میخواد تا روح مسافر تازه درگذشته رو در پناه خودش بگیره. در دین زرتشتی مرگ معنی نداره. کسی که جان خودش رو از دست میده از گیتی در میگذره و به جهان معنوی رهسپار میشه و این تازه شروع بعد دیگه از زندگی محسوب میشه. پس صورت‌ها سعی میکنن لبخند به لب داشته باشن، شیرینی پخش میشه، حاضرین لباس آراسته و تمیز و